درود به شما دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم هر کجا که هستید حالتون عالی باشه. تو این ویدیو 40 جمله مهم، یعنی 40 جمله کاملا کلیدی و اساسی رو با هم کار میکنیم که این 40 تا سوال همراه با جواب از مهمترین سوالاتی هست که میتوان با کلمه پرسشی how در مکالمه استفاده کرد. پس قبل از اینکه شروع کنیم، اگر تا به حال این کانال رو سابسکرایب نکردید، سابسکرایب کنید تا ویدیوهای آموزشی کانال ما رو از دست ندید. بریم سراغ جمله اولمون. نمبر 1. میخوام بپرسم چطور هستید یا حالتون چطوره؟ اکثریتمون این جمله رو میدونیم. How are you? How are you? چطور هستید؟ خوب هستیم، تشکر. I'm okay, thanks. I'm okay, thanks. پس اولین سوال پرتکرارمون با کلمه پرسشی how are you? How are you? چطور هستید؟ Next one, number 2. میخوام بپرسم اوضاع چطوره؟ How is it going? How is it going? اوضاع چطوره؟ زیاد عالی نیست. زیاد عالی نیست. Not great. Not great. وقتی میپرسه اوضاع چطوره یعنی یه سوال تقریبا کلی هستش. عالیه، عالی نیست. اگر عالی بودیم it's great. عالی نیست not great. بد نیست not bad. پس how is it going؟ اوضاع چطوره؟ Number 3. کاروبار، زندگی چطوره؟ How's everything? How's everything? Everything یعنی که کلاً، در کل همه چی چطوره؟ کاروبار، زندگی. How's everything? کار و زندگی چطوره؟ بد نیست. Not bad. Not bad. Number 4. آب و هوا چطوره؟ How's the weather? How's the weather? آب و هوا چطوره؟ آفتابیه. It's sunny. It's sunny. پس how's the weather؟ آب و هوا چطوره؟ It's sunny. آفتابیه. Next one, number 5. چه موقع‌های ورزش میکنید؟ How often do you exercise? How often do you exercise? چه موقع‌هایی معمولاً با کلمه پرسشی how often سوال میشه. How often do you exercise? چه موقع‌هایی ورزش میکنی؟ هر روز ورزش میکنم. I exercise every day. I exercise every day. من هر روز ورزش میکنم. Next one, number 6. چه موقع‌هایی بیرون از خانه غذا میخوری؟ یعنی بیرون غذا میخوریم. چه موقع‌هایی رو الان گفتم. میشد چی؟ How often. پس حالا چه موقع‌هایی بیرون از خونه غذا میخوری میشه چی؟ How often do you eat out? How often do you eat out? چه موقع‌هایی بیرون از خونه غذا میخورید؟ ما 2 بار در ماه بیرون غذا میخوریم. We eat out twice a month. We eat out twice a month. 2 بار در ماه. Twice a month. 2 بار میشه twice. ماه هم که میشه month. We eat out twice a month. 2 بار در ماه بیرون غذا میخوریم. Next one, number 7. چطور فهمیدی؟ How did you know that? How did you know that? چطور فهمیدی؟ خواهرم بهم گفت. My sister told me. My sister told me. خواهرم بهم گفت. Number 8. چه موقع‌هایی به باشگاه میری؟ How often do you go to the gym? gym میشه باشگاه. چه موقع‌هایی هم که گفتیم میشه چی؟ How often. How often do you go to the gym? چه موقع‌هایی باشگاه میری؟ من در هفته 3 بار به باشگاه میرم.
I go to the gym 3 times a week. I go to the gym 3 times a week. در هفته 3 بار به باشگاه میرم. Next one, number 9. قیمت این چقدره؟ How much does it cost? How much does it cost? کلاً برای قیمت پرسیدن از کلمه how much استفاده میکنیم. How much is it? این چنده؟ How much does it cost? قیمت این چقدره؟ از how much استفاده میکنیم. خیلی ها سوال میپرسن چرا از how many استفاده نمیکنیم؟ چون که برای پول، چون که خورد داره، مثلا میخوایم بگیم $5.50 یا مثلا 2550 تومان خورد داره و واحدای کامل میتونه همیشه نباشه، از how much استفاده میکنیم. How much does it cost? قیمت این چقدره؟ میخوام بگم فقط $5. It's $5 only. It's $5 only. It's $5 only. $5 فقط. Number 10. من چقدر به شما بدهکارم؟ How much money do I owe you? How much money do I owe you? owe به معنای بدهکار بودن هستش. How much money do I owe you? من چقدر به شما بدهکارم؟ $500 به من بدهکاری. You owe me $500. You owe me $500. 500 $500. $500. Next one. چقدر وقت دارم؟ How much time do I have? برای time هم از کلمه how much استفاده می‌کنیم. مثلا میخوای بگی 20 دقیقه، 30 دقیقه. مشخص نیست. 1 ساعت، 2 ساعت و نیم، 2 ساعت و 25 دقیقه. How much time do I have? چقدر وقت دارم؟ فقط 30 دقیقه. Only 30 minutes. Only 30 minutes. Only 30 minutes. فقط 30 دقیقه. Next one, number 12. چند تا برادر دارید؟ How many brothers do you have? How many brothers do you have? اینجا اومدم از how many استفاده کردم. چرا بچه‌ها؟ چون تعداد برادرها خب مشخص واحدهای یکسانی داره و قابل شمارش هستش. پس بعد از how many استفاده کنم. اگر از how much استفاده کنم اشتباهه. How many brothers do you have? چند تا برادر دارید؟ 3 تا برادر دارم. I have 3 brothers. I have 3 brothers. 3 تا برادر. Next one. چند تا از شاگردان اینجا هستن؟ تو کلاسن الان چند تا از شاگردان؟ How many students are there? How many students are there? باز هم برای تعداد دانش آموزان از how many استفاده می کنم. How many students are there? چند تا از دانش آموزان الان هستن؟ 10 تا از شاگردان اینجا. There are 10 students. There are 10 students. 10 تا از شاگردان اینجا هستن. Next one. چطور امکان داره که هرگز چیزی نگفته باشید؟ How come you never said anything? How come you never said anything? چطور امکان داره که هرگز چیزی نگفته باشید؟ How come به معنای چی هستش؟ How come به معنای چطور امکان داره؟ چرا؟ به چه دلیل؟ به خاطر چی؟ میتونیم از how come استفاده کنیم. الان توی این جمله how come you never said anything یعنی چطور امکان داره که هرگز چیزی نگفته باشی؟ از او ترسیده بودم. I was afraid of him. I was afraid of him. ازش ترسیده بودم. پس how come you never said anything چطور امکان داره که چیزی بهش نگفته باشی؟
I was afraid of him. ازش ترسیده بودم. Next one. چطور میتونم کمکتون کنم؟ How can I help you? How can I help you? معمولا وقتی میریم توی یک مغازه چیزی میخوان، فروشنده از همون سوال میپرسه How can I help you? من یه همبرگر میخوام لطفاً. I want a hamburger please. I want a hamburger please. من یک همبرگر میخوام لطفاً. Next one, number 16. چطوری به سر کار میری؟ How do you come to work? How do you come to work? چطوری هر رو میای سر کار؟ با اتوبوس میام. I take the bus. I take the bus. چطور میتونم به شما اعتماد کنم؟ How can I trust you? How can I trust you? Trust به معنای اعتماد کردن. How can I trust you? چطور میتونم به شما اعتماد کنم؟ فقط حرفایم رو به یاد داشته باش. یعنی حرفای من یادت باشه. Just mark my words. Just mark my words. فقط حرفام یادت باشه. چطور میتونم درخواست بدم؟ How can I apply? How can I apply? چطور میتونم درخواست بدم؟ میتونی از این لینک استفاده کنی. You can use this link. You can use this link. میتونی از این لینک استفاده کنی. Next one. چطور میتونم به اونجا برم؟ میخوای یه جایی بری. چطور میتونم به اونجا برم؟ How can I get there? How can I get there? چطور میتونم به اونجا برم؟ میتونی تاکسی بگیری. You can get the taxi. You can get the taxi. میتونی تاکسی بگیری. Next one, number 20. چطور میتونم اینها رو یاد بگیرم؟ How can I learn these? How can I learn these? Learn به معنای یاد گرفتنه. How can چطور میتونم؟ How can I learn یاد بگیرم these اینا رو یاد بگیرم. جواب بهش میده میگه میتونی به وسیله تمرین کردن اونها رو یاد بگیری. You can learn them by practice. You can learn them by practice. با تمرین کردن به وسیله تمرین کردن میتونی به راحتی اونها رو یاد بگیری. You can learn them. them یعنی اونها. You can learn them by practice. به وسیله تمرین کردن. Next one, 21. این کلمه رو چطور تلفظ میکنید؟ How do you pronounce this word? How do you pronounce this word? این کلمه رو چطور تلفظ میکنی؟ بعد میاد کلمه رو واسه تلفظ میکنه. مثلا کلمه unbelievable. Unbelievable. Unbelievable باور نکردنی. اکثریت تو تلفظ این کلمه مشکل دارن. Unbelievable باور نکردنی. Unbelievable. Unbelievable. Let's go to next one. بیرون هوا چطوره؟ How is the weather outside? How is the weather outside? یه نفر از بیرون میاد ازش سوال میپرسی بیرون هوا چطوره؟ How is the weather outside? پاسخ میده بسیار سرد. It's very cold. It's very cold. چطور امکان داره؟ How come? میتونی از خود کلمه how come استفاده کنی به تنهایی؟ بله. How come گفتم یعنی چطور امکان داره؟ به چه دلیل؟ چرا؟ برای همین خودش یک کلمه پرسشی کامل هستش. میتونی به تنهایی بپرسی how come چطور امکان داره؟ چرا؟ به چه دلیل؟ توی مکالمه ازش زیاد استفاده میشه. How come. من رو باور داشته باش. Believe me. Believe me. من رو باور داشته باش.
از اینجا چقدر فاصله داره؟ خب حالا برای فاصله چی میپرسیم؟ How far? How far? How far is it from here? How far یعنی چقدر فاصله داره. How far is it from here? How far is it? چقدر فاصله داره؟ From here. از اینجا. از اینجا 10 کیلومتر فاصله داره. It is 10 kilometers away from here. It is 10 kilometers away from here. از اینجا 10 کیلومتر فاصله داره. چه مدت زمان طول میکشه؟ How long does it take? وقتی میخوای بگی چقدر طول میکشه برسم فلان جا، چقدر طول میکشه که اون به خونه ما برسه، چقدر طول میکشه که بیای دنبالم، از کلمه how long استفاده میکنی. How long does it take? چقدر طول میکشه. How long does it take? فقط 5 دقیقه طول میکشه. It only takes 5 minutes. It only takes 5 minutes. فقط 5 دقیقه طول میکشه. Next one. شما چند سالتونه؟ برای سن و سال میدونیم هممون از چی استفاده میکنیم؟ How old? How old are you? How old are you? چند سالتونه؟ من 20 سال دارم. I'm 20 years old. I'm 20 years old. 20 سالمه. اون چند سالشه؟ How old is she or how old is he? اگر آقا بود how old is he. اگر خانم بود how old is she. او 10 سال داره. He is 10 or she is 10. 10 سالشه. اگر بگیم she is 10 درسته. اگر بگیم she is 10 years old باز هم درسته. Next one. 28. چقدر باید پرداخت کنم؟ How much. آفرین. اگر بخوایم دوباره برای پرداخت کردن و پول سوال بپرسیم باز میایم از کلمه how much استفاده میکنیم. How much should باید I pay من پرداخت کنم. How much should I pay؟ چقدر باید پرداخت کنم؟ شما باید $100 نقداً پرداخت کنید. You should pay $100 in cash. You should pay $100 in cash. In cash یعنی نقداً. You should pay شما باید پرداخت کنید $100 دلار in cash نقداً. Next one. 29. چقدر داغه؟ یا میخوای بگی چقدر سرده؟ How hot is it or how cold is it? چقدر داغه؟ چقدر سرده؟ How hot is it? How cold is it? خیلی سرده یا خیلی داغه؟ It's very hot. It's very cold. Next one. فیلم چطور بود؟ How was the film? How was the film? میخوای بگی عالی بود فیلمش. It was amazing. It was amazing. عالی بود. Next one. چطور به من نگفتید؟ How come you didn't tell me? باز اینجا از how come استفاده کرده. یعنی چطور امکان داره به من نگفته باشید؟ چرا به من نگفتید یا به چه دلیل؟ How come you didn't tell me? چطور به من نگفتید؟ نمیخواستم شما را اذیت کنم. I didn't want to bother you. I didn't want to bother you. nemiخواستم شما رو اذیت کنم. Next one. الان چه احساسی داری؟ How do you feel now? How do you feel now? الان احساست چیه؟ یا چه احساسی داری؟ احساس خیلی بدی دارم. I feel awful. Awful یعنی خیلی بد، افتضاح. I feel awful. خیلی احساس بدی دارم. چقدر بزرگه و یا چقدر کوچیکه؟
How big is it or how small is it? بسیار بزرگ یا بسیار کوچک. It's so big or it's so small. اگر میخوای بگی خیلی بزرگه میگی so big. اگر میخوای بگی خیلی کوچیکه میگی so small. Next one 34. چطور به اونجا میرید؟ یا خواهید رفت؟ How will you get there? How will you get there? مثلا میگی فردا میخوام برم خونه دوستم. ازتون میپرسن How will you get there? چطور میخوای به اونجا بری؟ با قطار به اونجا میرم. I will get there by train. I will get there by train. با قطار خواهم رفت. چند نفر توی این مکان کار میکنن؟ How many people work here? How many people work here? 30 نفر اینجا دارن الان کار میکنن. 30 workers work here. 30 workers work here. 30 نفر اینجا دارن کار میکنن. Next one. چند بار به من زنگ زدی؟ مثلا میرسی خونه مامانت میگه که چند بار زنگ زدم جواب ندادی. میگی چند بار زنگ زدین شما؟ How many times did you call me? How many times did you call me? چند بار به هم زنگ زدی؟ 3 مرتبه به شما زنگ زدم. I called you 3 times. I called you 3 times. 3 مرتبه به شما زنگ زدم. Next one. ارزش این خونه چقدره؟ خب ارزش رو اگر بخوام بدونیم در رابطه با پول و اینجور چیزا هست. پس باید از چه استفاده کنیم؟ آفرین. How much. How much does this house cost? ارزش میشه cost. How much چقدره does this house cost? ارزش این خونه چقدره؟ $5,000. It costs almost $5,000. $5,000. $1,000. It costs almost $5,000. $5,000. چه مدته که همدیگر رو میشناسید؟ How long have you known each other? How long have you known each other? چه مدت زمانه که همدیگر رو میشناسید؟ 20 ساله که همدیگر رو میشناسیم. We have known each other for 20 years. We have known each other for 20 years. 20 ساله که همدیگر رو میشناسیم. Next one 39. چطور میتونم روشنش کنم؟ How can I turn it on? How can I turn it on? مثلا میخوای اسپریت رو روشن کنی. چطور میتونم اینو روشن کنم؟ How can I turn it on? میتونی با ریموت روشنش کنی. You can turn it on by remote control. You can turn it on by remote control. میتونی با همون ریموت کنترل روشنش کنی. And the last one. چطور جواب رو پیدا کنم؟ How can I find the answer? How can I find the answer? Find یعنی پیدا کردن. چطور میتونم جوابش رو پیدا کنم؟ میتونی از کلید جواب ها استفاده کنی. You can use the answer key. You can use the answer key. از کلید جواب میتونی استفاده کنی. خب دوستان عزیزم این بخش هم به پایان رسید. 40 تا سوال همراه با جواب با کلمه پرسشی how. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید. برای ما کامنت بگذارید. خیلی خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. شاد و پیروز باشید.